تو این ویدیو خیلی خلاصه میخوام بگم که الگوی برنامه‌نویسی ساخت یافته چی بود، چطوری به وجود اومد، چه تأثیری بر معماری نرم افزار داشت و دستاوردش برای ما چی بود. بریم با هم ببینیم. خب اون اوایل در واقع به وجود رشد کامپیوترها و به وجود اومدن برنامه‌نویسی و اینا، فکر کنید با اسمبلی یا فورتران برنامه می نوشتن، اونم برای مین فریم، با پانچ کارت تایپ کن، پانچ کن، بده کامپیوتر بیاد و ابزارهای دیباگینگ نبود و خلاصه یک کار تدیوس بسیار سخت و وقتگیری بود و خطا داشت، باگ داشت، کدها میخواستن باگ ها رو برطرف کنن، سخت بود و دایجسترا با ذهن ریاضی که داشت میخواست مدل یک مسئله ریاضی با برنامه کامپیوتری برخورد کنه. چطوری؟ اینطوری که بیاد ثابت کنه که آیا این تیکه کد کار میکنه درست یا نه. برای اینکه این کار رو انجام بده اومد شروع کرد به شکستن المان هایی که توی برنامه نویسی داریم استفاده میکنیم. مثلا اگر کنترل استراکچرال در نظر بگیریم، اومد در نظر گرفت که خب ما یه سری سکونس داریم، یه سری توالی فرمان ها داریم، با فرض اینکه داریم در مورد فورتران مثلا صحبت میکنیم، در مورد یک زبان دستوری داریم صحبت میکنیم. اومد فرض کرد که خب ما یه سری توالی دستورا داریم که اینا رو میشه با دنبال کردن این دستورا اثبات کرد که داره درست کار میکنه یا نه. ما یه سری سلکشن داریم یا برنچ داریم یا انتخاب داریم که خب میشه هر حالتهای این برنج و هر جفتش رو بررسی کرد و ببینیم که چه اتفاقی میفته و در نتیجه به یک اثبات ریاضی برسیم. و اومد بررسی کرد که خب ما یک سری ایتریشن داریم، یعنی یه سری تکرار داریم که این تکرارها رو هم اومد تلاش کرد با استقرای ریاضی. استقرای ریاضی احتمالاً میدونید یعنی چی؟ یعنی اینکه شما حالت بیس رو میگیری، یه حالتیه درسته فرض میکنی، بعد میری یک حالت کاومی در نظر میگیری، میگی فرض میکنم این درسته، کای به علاوه یک رو اثبات میکنی که پس با توجه به درست بودن کا درسته و در نتیجه میگیری که کل این فرایندی که قرار بوده تکرار بشه درسته. پس با استقرا اومد ایتریشن ها رو تلاش کرد که اثبات کنه، ولی اینجا یه مشکلی داشت. با جامپ ها یا گوتو های وسط برنامه نمیتونست اینا رو مدیریت کنه، روشی برای این نداشت. در واقع خیلی سخت میکرد این اثباتی که میخواست انجام بده. ولی به طور کلی هم خب میدونیم اثبات ریاضی کار سختیه، یعنی که من بیام بخوام اثبات کنم که یه برنامه کامپیوتری اون کاری که من میخوام انجام بدم خودش کار سختیه. گوتو این وسط خیلی پیچیده تر میکرد کار رو. توی این فکرها بود دایجسترا داشت این تلاش ها رو میکرد که یه دفعه یه اتفاقی افتاد. یه آقای اومد به نام پروفسور بوهم، استاد دانشگاه روم، اومد یه تئوری داد در سال 1966. تئوری بوهم چی بود؟ ایشون اومد گفت که ما هر برنامه کامپیوتری رو میتونیم با 3 تا ساختار بنویسیم. چی؟ با سکونس فرمان هامون، با سلکشنمون یا برنچمون و با ایتریشن، یعنی با توالی، انتخاب و تکرار. ما میتونیم هر برنامه ای رو پیاده سازی کنیم. در نتیجه چی؟ ما نیازی به گوتو نداریم. این کلید مقاله‌ای شد که دایجسترا نوشت. دایجسترا 2 سال بعدش، سال 1968 اومد یک مقاله داد، گفت که گوتو آسیب رسانه. Go to a statement considered harmful. این مقاله در واقع خیلی هم طوفانی شد. تا یه 10 سال کامپیوتر ساینس ها، در واقع دانشمندان کامپیوتر ساینس سرش بحث میکردن، ولی بالاخره همه پذیرفتن که گوتو انگار باید حذف بشه. اگه بخوایم
برنامه ترتمیزتری داشته باشیم، کد شکیلتری داشته باشیم، قابلیت استدلالمون در مورد کد بیشتر بشه، باید گوتو رو بذاریم کنار، حذفش کنیم و به تدریج زبانهای جدید، اونایی که دارن کسی استفاده نمیکنه، اونایی که جدیدتر اومدن هم بعضی اصلا کلا گوتو رو ندارن. در واقع ما جامپ حذف کردیم. با حذف جامپ دایجسترا تونست بیاد استدلال کنه در مورد کد و با پروف ریاضی بگه که یک برنامه درسته. چی رو پایه‌گذاری کرد؟ اون استراکچرد پروگرامینگی که گفتیم دایجسترا در واقع پایه‌گذاری کرد، مبناش این بود که من بیام، خب اون موقع روتین ها وجود داشت، یعنی زیر برنامه ها وجود داشت، من بیام یک کد بزرگ کامپیوتری، یک برنامه بزرگ کامپیوتری، نرم افزار رو به ماژول ها، به کامپوننت ها و به قطعات ریزتر، در نهایت به یک ساب روتین های کوچیک قابل استدلال تقسیم کنم. از درستی این ساب روتین های کوچیک با استدلال درستی اینها دونه دونه برگردم بالا، اینا رو بذارم کنار همدیگه و اثبات کنم که کد کامپیوتریم داره درست کار میکنه. این انگیزه دایجسترا بود، میخواست این کار رو انجام بده و یک نهضتی شکل گرفت به نام Structured Analysis and Design، یعنی آنالیز و طراحی ساختیافته. آنالیز طراحی ساختیافته میومد این کارو میکرد، میومد یک نرم افزار بزرگ رو بگیر، ماژولش کن، ماژولاشو کامپوننت کن، کامپوننتاشو ساب روتینا یا روتینای خیلی کوچیک کن، بتونیم در موردش استدلال کنیم. ولی آن چیزی که، آن رویایی که دایجسترا تو ذهن داشت که بتونه در مورد برنامه کامپیوتری پروف ریاضی بده، هیچ موقع تقریبا عملی نشد و محو شد آروم آروم. چرا؟ حالا دلایل مختلفی. اولینش این که بالاخره پروف ریاضی کار سختیه، کار آسونی نیست. احتمالاً اون موقع ها کسایی که برنامه نویس بودن هم گرچه خیلیشون ریاضی، در واقع رشتهشون ریاضی بود، ولی خیلی هم مهندس بودن و اینا خیلی راحت نبودن با استدلال ریاضی. و حالا در نظر بگیرید اتفاقای مهمی که همین الان هم داریم، مثلا اون سرعت کاری که ما میخوایم انجام بدیم، با سرعت یه محصولی رو برسونیم، شاید فضای لازم یا فرصت لازم برای اینکه بخوایم راجع به اثبات ریاضی نرم افزارمون یا قطعات نرم افزارمون بحث کنیم به وجود نیاورد. هیچ موقع اون ذهنیتی که ما حالا به مرور زمان یه سری پروف به وجود میاد برای ساب روتین های مختلفمون و بعد ساب روتین های پروف شده رو شروع میکنیم استفاده کردن، همچین دیتایی، همچین تولز هایی هیچ موقع به وجود نیومد. ولی یه دستاورد داشت. Structured Analysis یه دستاورد دیگه داشت. گرچه ما نتونستیم با اثبات بریم جلو، ولی تونستیم تست کنیم. یعنی چی؟ یعنی حالا ما اون قطعات ریز، اون ساب روتین های ریزی که کوچیکی که نوشته بودیم که قرار بود اثبات کنیم که درسته رو، تونستیم بیایم تستش کنیم. به جای اینکه اثباتی استدلال کنیم که این کار میکنه و درسته، اومدیم نفیی چیز کردیم، یعنی تست کردیم، دیدیم چون جواباش درسته و جواب غلطی نمیده، بیایم بهش اعتماد کنیم. پس در واقع شد روش از یک روش استدلالی انتزاعی ریاضی که ممکنه اینطوری فکر کنین در مورد اثبات ریاضی، از یک روش انتزاعی و استدلالی ریاضی اومد شد یک روش علمی. تو علم ما همین کارو میکنیم، یعنی تو علم ما میایم یک نظریه میدیم، میگیم که فکر میکنیم این چیزو توصیف میکنه، نظریه‌مون اگر نقض نشد، تا موقعی که نقض نشده ازش استفاده میکنیم. اینجا هم همینطوره، یعنی تو برنامه نویسی هم همین شکل و شمایل رو پیدا کرد. اومدیم گفتیم ما یک چیزی می نویسیم، من یک برنامه کامپیوتری کوچیک می نویسم، یک جزء، و اینو تست می کنم. اگه درست جواب داد فرض می کنم درسته، نمیرم اثبات ریاضیش کنم که این داره درست جواب میده، یه همچین چیزی. و در نتیجه اومدیم گفتیم که یک
در واقع این رویکردها و این آنالیز و دیزاین ها به یک چیزی منجر شد که چی؟ که تعریف استراکچرد کد یعنی کد ساختیافته شد تستبل کد، یعنی کدی که قابل تست، آزمایش و راستی آزمایی باشه. پس اینا خیلی هدر نرفت. این تلاشی که اینجا کردن برای توسعه برنامه نویسی ساختیافته هدر نرفت و ما تونستیم ببریمش به سمت تست کردن، آزمایش و راستی آزمایی و برنامه‌های کامپیوتریمون رو اینطوری بنویسیم. و حالا همچنان هم ما با همین شیوه داریم میریم جلو، یعنی همچنان ما داریم با در لول‌های مختلف نرم افزار رو تست میکنیم و میریم استفاده میکنیم ازش، از یونیت تست که در واقع کوچکترین قسمت‌های برنامه رو تست می‌کنیم تا سطح‌های بالاتر که میایم اینتگریشن تست می‌کنیم، سیستم تست می‌کنیم. همه اینا بر اساس تست میریم جلو و خب قطعاً چون که تست پروف ریاضی نیست، باگ داریم و باگ‌ها رو برطرف می‌کنیم. بالاخره روش برنامه‌نویسی شد اینطوری به جای پروف ریاضی.